امشب در 24 ترامپ در اتاق وضعیت کاخ سفید برای بررسی نهایی توافق با تهران. رئیس جمهوری آمریکا میگه جمهوری اسلامی پولی نخواهد گرفت و سلاح هسته‌ای نخواهد داشت. در واکنش مقامات ایران میگن ادعاهای ترامپ با متن تفاهم نامه همخوانی نداره. افشای برنامه‌های موساد برای افزایش نفوذ در جمهوری اسلامی و تضعیف حکومت ایران. مقام پیشین اسرائیلی به رسانه‌ها گفته زمینه‌سازی برای تغییر رژیم در تهران هدف اصلیه. و واشنگتن میزبان مذاکرات امروز اسرائیل و لبنان همزمان با تشدید حملات همه‌جانبه به مواضع حزب الله. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا گفت برای تصمیم نهایی درباره توافق احتمالی با جمهوری اسلامی در جلسه اتاق وضعیت کاخ سفید شرکت میکنه. دونالد ترامپ در تروت سوشال بر توقف کامل غنیسازی و عدم دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای تاکید کرده. او خواهان خارجسازی و نابودی مواد غنی شده هسته‌ای با همکاری آژانس بین‌المللی انرژی اتمی شده. آقای ترامپ به وضعیت تنگه هرمز و محاصره دریایی و بازگشت مسیر کشتیرانی اشاره کرده و اعلام کرده تا زمان تصمیم نهایی هیچ پول یا توافق مالی انجام نخواهد شد. در واکنش به دونالد ترامپ سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته تبادل پیام‌ها بین تهران و واشنگتن ادامه داره ولی تفاهم نهایی نشده. همزمان خبرگزاری فارس وابسته به سپاه هم به نقل از منابع آگاه نوشته ادعاهای ترامپ درباره توافق با متن تفاهمنامه همخوانی نداره. در همین حال محمد باقر قالیباف در شبکه اکس نوشته جمهوری اسلامی امتیازها رو با موشک‌ها میگیره و در مذاکره تنها اونها رو به طرف مقابل تفهیم میکنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، آقای ترامپ گفته به اتاق وضعیت رفته، داره در مورد تفاهم نامه احتمالی با ایران با تیمش چانه زنی میکنه. چه میدونیم در مورد احتمال امضای این تفاهم نامه؟ فرداد، حداقل 2.5 ساعت پیش جلسه اتاق بحران تمام شده، یعنی از طریق رفت آمدهایی که در دور و بر وست وینگ قابل مشاهده است میشه چنین تصمیمی رو گرفت. این رو به شکل رسمی کاخ سفید برای ما تایید نکرده، ولی ساعت 1 بعد از ظهر به وقت ما اینجا در واشنگتن ژنرال دنکن که از اعضای شورای امنیت ملی ایالات متحده است کاخ سفید رو ترک کرد و ماشین‌های دیگر هم که ماشین‌های افرادی هست که در شورای امنیت ملی شرکت میکنن، از جمله افرادی از سازمان اطلاعات ملی یا از وزارت خارجه، اونها هم همه ترک کردن کاخ سفید رو. میدونیم آقای هکساس نبود به این خاطر که به سفری به آسیا جنوب شرقی رفته. الان هم یک جلسه‌ای داره آقای ترامپ با وزرای خودش که اون هم به روی رسانه‌ها بسته است. اون آغاز شد. داگ برگمن که از وزیر داخلی هست در ایالات متحده آمد با یک از تلویزیون‌ها صحبت کرد و وارد وست وینگ شد. او میشه گفت که تنها فرد رسمی است که ما امروز اینجا دیدیم. به سوالات جواب نداد، ولی در گفتگویی که با فاکس انجام میداد گفت که از صبح رئیس جمهور رو ندیده و مطمئن هست که او دست به توافق بدی نمیزنه. انتظار میرفت که بعد از اون جلسه اتاق بحران نکته ای رو ما بشنویم، چون آقای ترامپ گفت که میره به اون جلسه تا تصمیم بگیره، تا تعیین تکلیف بکنه، ولی همچنان سکوت خبری چیزی ما نشنیدیم، تاییدیه‌ای، جوابی، بیانیه‌ای از سمت کاخ سفید نیامده. اما اون چیزی که آقای ترامپ منتشر کرد در بستری اتفاق میافتاد و منتشر میشد که گفته میشد که همه منتظر چراغ سبز آقای ترامپن و اوست که مونده تا این توافق یا این یادداشت تفاهم رو بخواد نهایی بکنه. و آنچه که منتشر کرد با این آغاز میشد که ایران باید موافقت بکنه، به این معنا که همچنان رفت و برگشت وجود داره از سمت جمهوری اسلامی. وقتی اخبار رو نگاه میکنیم، صحبتایی که آقای بقایی انجام داده یا اون متونی که مثلا خبرگزاری تسنیم منتشر کرده یا خبرگزاری فارس منتشر کرده، اونها مدعی هستن که یک متن نهایی به دست نیامده. آقای بقایی میگه همچنان دو طرف دارن مذاکره میکنن، هنوز روی مسائلی اختلاف نظر وجود داره. برگردیم به نوشته آقای ترامپ. درش اولین مسئله که مطرح میکنه اینه که باید جمهوری اسلامی ضمانت بده که دنبال سلاح هسته‌ای یا بمب
به هسته‌ای نیست. آقای بقایی از اون سمت میگه ما راجع به هسته‌ای الان صحبت نمی‌کنیم، ما فقط راجع به پایان جنگ صحبت می‌کنیم. راجع به پایان جنگ صحبت کردن یعنی چی معلوم نیست. آیا بحث محاصره دریایی، بحث تنگه هرمز به چه معنی پایان جنگ صحبت کردن بهشون؟ ما الان وارد یک پروسه طولانی آتش بسی شدیم که 2 هفته‌ای بود. اینها باز همه جزو مجهولات. از سمت دیگه آقای ترامپ میگه که محاصره دریایی تمام شده. یعنی نوشته آقای ترامپ مبنی بر این هست که محاصره دریایی رو باید پایان یافته تلقی کرد و کشتی‌ها و تانکرها میتونن عبور و مرور بکنن، برن به همسر و فرزندانشون سلام آقای ترامپ رو برسونن. متن آقای ترامپ این نکات رو داره میگه. آیا به شکل رسمی تایید میشه پایان محاصره دریایی؟ نه، ما هیچ چیزی اینجا نداریم که به شکل رسمی بگن که بله صحبت آقای ترامپ رو تایید میکنن. رئیس جمهوری آمریکا به شکل رسمی داره پایان محاصره رو اعلام میکنه. آقای ترامپ از اون ور میگه که باید تنگه هرمز به تمامی باز بشه، عوارضی دریافت نشه، یک آبراهه بین‌المللی است به روی همه، چه به شرق میرن چه به غرب میرن، باید آزادانه عبور و مرور بکنن. از سمت جمهوری اسلامی بحث عوارض همچنان مطرحه. بحث عمان یه مقدار به مجهولات اضافه کرده، به معادله‌ای که هزاران مجهول داره الان عمان هم اضافه شده. ما چند روزه که داریم نام عمان رو میشنویم. آقای ترامپ میگه میزنیم عمان رو داغون میکنیم اگر که بخواد مزاحمتی در رابطه با تنگه هرمز ایجاد بکنه. این رو باز از آقای بسنت پرسیدند. به نظر میرسه که عمان هم الان یه مقدار روی گرفتن عوارض مطرح، اسمش از سمت ایرانی ها داره نام عمان زیاد میاد که ما و عمانی ها این گونه خواهیم کرد. از این ور تهدیدات آمریکا علیه عمان رو داریم. این هم باز یکی از نکات نوشته آقای ترامپ هست. در رابطه با پول نکته بسیار مهمی است. اموال بلوکه شده از یک سمت داستانش مطرحه، از سمت دیگه برداشتن تحریم ها، دادن معافیت های تحریمی. آقای ترامپ میگه تا زمانی که من خودم اعلام بکنم از پول خبری نیست، هیچ گونه پولی رد و بدل نخواهد شد تا من خودم بیام یک اعلام دیگه انجام بدم. این هم به این معناست که پس پولی که در قطر هست و انتظار میرفت که آزاد بشه، حالا چه 24 میلیارد چه 12 میلیارد چه 6 میلیارد، چون اعداد و ارقام بسیار متفاوت آنچه که اعلام میشه، آقای ترامپ میگه از این پولها خبر نیست. برخی دیگه میگن که اینها رو در یک چارچوب دیگر با یه اسم دیگه، با اسم مثلا کمک‌های بشردوستانه ممکنه بخوان آزاد بکنن. این هم باز جزء مجهولاته. در نتیجه امروز بعد از ظهر جمعه که ساعت دیگه بازارهای اقتصادی میبندن، آقای ترامپ شنبه هیچ جایی نخواهد رفت. باز 2-3 تا جلسه پشت درهای بسته امروز خواهد داشت. در این لحظه میشه گفت که مجهولاتی که وجود داره امروز از دیروز بیشتره و هیچ چیزی روشن نیست و ماحصل جلسه اتاق بحران هم هنوز تعیین تکلیف نشده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در کاخ سفید. شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری با ماست. آقای شهید ثالث، فکر می‌کنم بی‌انصافی نباشه اگر بگیم الان از هفته پیش خیلی کمتر می‌دونیم که کجا ایستادیم. ابهامات بسیار زیاد هست علیرغم زمزمه امضای یک تفاهم‌نامه. هر دو طرف سیگنال‌هایی دارن میدن که ممکنه چنین اتفاقی هم نیفته الزاما. خیلی پیچیده شده، درست حرف شما و واقعا آدم بین این همه انبوهی از خبرهای متناقض و گوناگون میمونه که نتیجه گیری بخواد بکنه وضعیت چجوری هستش. من به یک موضوع میخوام اینجا اشاره بکنم که شاید خیلی ها ندیده گرفتن. در داخل ایران اینجوری که ظاهرا پیداست درگیری هست و اختلاف نظر شدید هست. آقای حاجی صادقی که نماینده ولی فقیه در سپاه هست دیروز یه توییتی داشت که به نظر من خیلی توییت عجیبی بود، برای اینکه اینو آوردش به انظار عمومی. تو اون توییت میگه که برادران مذاکره کننده، تیم مذاکره کننده متوجه باشن که نماینده یک امت پیروز هستن و اجازه ندن، حالا من به اصطلاح نقل به مضمون میکنم، اجازه ندن که دشمنان بین ما تفرقه ایجاد بکنن، چون هدف اونها ایجاد تفرقه بین ماست. خیلی صریح به نظر من این میرسه که بین قالیباف و وحیدی، حالا یا تشکیلات مذاکره کننده ها و سپاه اختلاف است. حالا این یه مسئله جالبتر به نظر من اینه، اگر مجتبی خامنه‌ای هست
و اگر اون واقعا داره کنترل میکنه وضعیت رو، چطور ممکنه اینقدر این درگیری بین این دو جناح مذاکره کننده و سپاه بالا بگیره که اون نتونه اینو پوشش بده؟ چون ما در زمان خامنه ای اول میدونیم هیچ وقت همچین مسائلی مطرح نبود که بیان بگن آقا مذاکره کننده با سپاه مثلا درگیری داره و بیاین این درگیری ها رو بذارین کنار برای اینکه دشمن میخواد بین ما تفرقه ایجاد کنه. همچین چیزی نبود. تقریبا به نظر میرسه که این به حاشیه رونده شده یا اصلا در حاشیه هست. خیلی به نظر من توییت عجیبی بود. حالا از این که بگذریم، اون جزئیات الان همینجور که شما گفتین اینقدر ابهام داره که هر طرفی داره موضوعاتی رو مطرح میکنه. به طور مثال الان من یه گزارشی دیدم که میگن که قطر 6 میلیارد دلار از دارایی‌های ایران آزاد میکنه و آمریکا میگه اون ربطی به ما نخواهد داشت. خب این چجوریه؟ این اتفاقی که نیستش که این داره در همین زمانی اتفاق میفته. حالا آقای ترامپ میگه که یا میگن میخواد بیاد بگه که این به ما ربطی نداره و قطر خودش تصمیم گرفته. از طرف دیگه مثلا موضوع این که ایران تعهد بده که دنبال بمب هسته‌ای نخواهد رفت، سلاح هسته‌ای نخواهد رفت. خب این توی بند جیم برجام عیناً و صراحتاً اومده بود که ایران تعهد میکنه دنبال بمب هسته‌ای نره و حالا من اگه عینش رو بخونم مجددا تایید می‌نماید هیچ گونه و تحت هیچ شرایطی در پی جستجو، تولید و یا به دست آوردن سلاح هسته‌ای نخواهد بود. این چیزی نیستش که بابتش مثلا اینقدر بخوان چونه بزنن. تازه من میترسم که همین اینم توی این متن اولیه توافق که حالا اسمش رو تفاهم نامه هم میذارن اینم نیاد. وضعیت خیلی خیلی پیچیده است. از طرف ایران هم که یک پا ایستادن، چون همجوری که آقای حاجی صادقی میگه فکر میکنن که پیروز این میدان هستن و دست بردار هم نیستن ظاهرا از خواسته هاشون. زمان به نفع کدام طرف است؟ هر دو طرف محدودیت ها مشکلاتی به نظر دارن. ایران زیر فشار شدید اقتصادی هست. دولت ترامپ هم در آستانه جام جهانی است، هم کمی دیرتر انتخابات میان دوره‌ای. با تأخیر افتادن این تفاهم احتمالی کدام طرف به نظرتون موقعیت بالاتری رو به دست میاره؟ آقای فرزاد، به نظر من دست بالا رو اون تشکیلاتی داره که منافع مردم و اقتصاد و منافع ملی براش کمترین اهمیتی نداره. اون دست بالا رو داره، برای که هرچی زمان هم طول بکشه براش مهم نیست. حالا مردم زیر فشار برن، تورم به حد انفجار برسه، قیمت ارز سر به آسمون بزنه، کمبود بشه، هرچی. در نتیجه اینا به اصطلاح پایداری خواهند کرد و خواهند ایستاد. از طرف آمریکا نه، مسئله اینجوری نیست. از طرف آمریکا مسئله قیمت نفت، ما میدونیم این ایندکس WTI که قیمت نفت آمریکا هست، حالا هرچی آقای ترامپ بگه تنگه هرمز به ما ارتباطی نداره، 50% اضافه شده، بنزین 50% اضافه شده و خب اینا مثلا تورم که دیروز اعلام شد به بالاترین حد در 3 سال گذشته رسیده و اینا برای امریکا، برای تشکیلات و دولت امریکا مهمه، ولی برای جمهوری اسلامی نه. کدوم تاب مقاومت دارن؟ اونی که براش این مسائل مهم نیست، منافع ملی مطرح نیست، فشار به مردم مطرح نیست، در نتیجه میگه تا هر وقت میخواین تو این شرایط بمونید. به نظر من اونی که اصرار داره سریعتر این قضیه سر و تش هم بیاد و حل بشه آمریکا هستش تا جمهوری اسلامی و همین دلیلی که گفتم. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کلگری، کانادا. روزنامه اسرائیل هایوم در گزارشی از وجود یک شاخه محرمانه در سازمان اطلاعات خارجی اسرائیل موساد خبر داده که مأموریتش عملیات نفوذ، جنگ روانی و بی‌ثبات‌سازی جمهوری اسلامی با هدف تغییر رژیم در ایرانه. در این گزارش آمده این برنامه 5 سال پیش و با آغاز ریاست دیوید بارنیا بر موساد طرح‌ریزی شده و اهداف ابتدایی اون انجام عملیات نفوذ برای شناسایی، فشار و تضعیف موقعیت مقام‌های جمهوری اسلامی و هدایت عملیات جنگ روانی هدفمند بوده. اسرائیل هایوم همینطور به امکان ارتباط با مردم ایران به عنوان یکی از ظرفیت‌های این ساختار اشاره کرده. اسرائیل هایوم میگه دیوید بارنیا، رئیس موساد، معتقده اگر ترامپ با جمهوری اسلامی توافق نکنه و محاصره دریایی ایران ادامه داشته باشه، جمهوری اسلامی پایان سال 2026 یعنی تا 7 ماه دیگه سقوط میکنه. مناشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم به ما پیوسته. چقدر واقع بینانه است به نظرتون چنین
ارزیابی آقای امیر؟ این گزارش روزنامه اسرائیل هیام به هیچ وجه تازگی نداره. اسرائیل از سالها پیش از اینکه آقای داوید برنیا بیاد و رئیس موساد بشه تشکیلاتی رو برپا کرده بود، هم در موساد هم در امان که رکن اطلاعات ستاد ارتش هست، به هدف اینکه آگاهی یابی از اوضاع داخلی ایران رو هرچی گسترده تر بکنن، شخصیت ها رو شناسایی بکنن و وسایلی رو و تمهیداتی رو ایجاد بکنن که تلاش و مبارزه مردم ایران برای رسیدن به آزادی و تغییر رژیم نتیجه بخش باشه. تنها یک خبر رو در مورد اینکه اسرائیل جنگ روانی به راه انداخته و سایت های مختلفی رو درست کرده، این به نظر من خیلی واقعیت نداره. اسرائیل اتفاقا از دیدگاه من در این زمینه بسیار ضعیف عمل میکنه، ولی این واقعیت که در طول سالهای اخیر اسرائیل توانسته است که شمار زیادی از سرکردگان امور نظامی، سیاسی و هسته‌ای حکومت ایران رو حذفشون بکنه، نشون میده که این شبکه ها از دیرباز برپا شده بود، قدرت زیادی داره و توانایی اسرائیل رو بالا برده و این یکی از سلاح‌های بسیار مؤثر اسرائیل هست که بتونه موجب تخریب و فروپاشی رژیم ایران بشه و یا دست کم زمینه رو آماده بکنه برای ملت ایران، یعنی نهادهای سرکوبگر حکومت نابود بشن یا به شدت تضعیف بشن، رژیم از نظر اقتصادی، مدیریتی و رهبری بسیار ضعیف بشه، دچار تشتت بشه و زمینه آماده بشه که مردم ایران خود بتوانند به پا خیزند و حکومت کنونی رو براندازند. یک ارزیابی تازه در اسرائیل هیام هست و اون پیش ارزیابی سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیل که ماهای زیادی برای ادامه عمر رژیم باقی نمانده و رژیم ممکن است که در ظرف 6-7 ماه آینده فرو بپاشه و این هم مستند به اوضاع اقتصادی حکومت هست که روز به روز بدتر میشه. سوء مدیریتی است که بیش از پیش آشکار میشه، تورم مالی گسترده است، افزایش ناخرسندی مردم ایران، تشتت و تفرقه بین سران حکومت هست. از یک سو میگن مذاکره میکنیم، از سوی دیگر آقای محمد باقر قالیباف میگوید که ما امتیازات رو با موشک میگیریم، محسن رضایی میگوید که ما برای جنگ آماده هستیم. بسیاری از اعضای شورای مجلس شورای اسلامی و همچنین شورای امنیت ملی رژیم هم اظهارات بسیار تند و تیزی میکنند برای پرده پوشی نکات ضعف حکومت اسلامی ایران. از نظر اسرائیل ما خیلی نزدیک شدیم به زمان فروپاشی حکومت کنونی. این 6-7 ماهی که میفرمایید که اسرائیل هم بهش اشاره کرده، منوط و مشروط کرده بر این که محاصره دریایی جمهوری اسلامی ادامه پیدا کنه و توافقی هم با جمهوری اسلامی امضا نشه. این رو که من بدونم خیلی مهم نیست، آقای ترامپ باید بدونه و به نظر نمیرسه زمان چندان زیادی باشه. 6-7 ماه تحمل کردن برای جمهوری اسلامی که نزدیک نیم قرن ایالات متحده و دنیای غرب تحملش کرده. چرا فکر میکنید اگر واقعا چنین بحث قابل ارائه‌ای وجود داره، موساد اون رو داره، طبیعتاً به شرکای آمریکاییش هم میتونه نشون بده، آقای ترامپ همچنان پیگیر رسیدن به یک توافق هست با تهران؟ اینجا شما چند تا سوال مطرح میکنید. اینکه آقای ترامپ در پی رسیدن به توافق مذاکراتی هست و مرتبا میگویند که راه دیپلماسی هنوز همچنان بازه. این از محدودیت ها و
مشکلاتی که در داخل ایالات متحده هم از جانب دموکرات ها هم قشرهایی و جناحهایی در داخل حزب جمهوری خواه و هم وضع اقتصادی ایالات متحده ناشی میشه. ولی در مجموع این تصور که با ادامه محاصره دریایی بشه حکومت رو سرنگون کرد، فکر نمی کنم که مقامات اسرائیلی چنین ارزیابی رو ارائه بدن، به خاطر اینکه آنچه برای حکومت ایران ارزشی نداره و مهم نیست وضع معیشتی مردمه که روز به روز بدتر میشه. ولی اسرائیل میگوید که با مجموعه اقداماتی میشود که شتاب بخشید به سرنگونی رژیم و اسرائیلی ها مرتباً با آقای ترامپ گوشزد میکنن که بس کنید و این فرصت بیشتری رو به حکومت ایران ندید و این مذاکرات به نتیجه نخواهد رسید. اصلا در داخل حکومت ایران کسی که تصمیم گیرنده نهایی باشه وجود نداره. آقای ترامپ تمام این مدتی که شما تلاش کردید که از راه دیپلماسی مشکلات رو حل بکنید، رژیم ایران فقط زمان خریده برای افزایش قدرت موشکیش، زمان خریده برای ترمیم و بازسازی اون چیزهایی که تخریب شده، زمان خریده برای برپایی دوباره یک پدافند هوایی، زمان خریده برای اینکه سرکوب علیه مردم ایران رو بیش و بیشتر بکنه، صداها رو خاموش بکنه، اعدامها رو بیشتر بکنه که شاید بتونه مدت طولانی تری در قدرت باقی بمانه. اسرائیل الان مشتاقه، منتظره که آقای ترامپ اعلام بکنه که نتیجه نگرفتیم و باید عملیات نظامی رو از سر بگیریم، که به نظر من بعیده در حال حاضر که آقای ترامپ به این نتیجه برسه. به هر حال ده‌ها فروند هواپیمای سوخت‌رسان جنگی ایالات متحده در فرودگاه بنگوریون، فرودگاه بین‌المللی اسرائیل منتظرن. حتی جای پارکینگ برای هواپیماهای مسافربری اسرائیل کم شده، اسرائیلی ها منتظرن. ولی تا هنگامی که آقای ترامپ تصمیم نهایی خودش رو اعلام نکنه، بعید است که اسرائیل جرأت بکنه یا صلاح بدونه که به طور انفرادی و بدون همکاری و هماهنگی با ایالات متحده عملیات نظامی علیه رژیم ایران رو از سر بگیره. ممنونم از شما. منش امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. سپاس. دور تازه مذاکرات اسرائیل و لبنان امروز در واشنگتن برگزار میشه. همزمان عملیات ارتش اسرائیل در لبنان همچنان با شدت ادامه داره. بنابر گزارش‌ها فقط در 40 روز گذشته بیش از 800 حمله هوایی به مناطق مختلف لبنان انجام شده. مرکز پژوهشی آلما میگه از زمان آغاز آتش‌بس تا به حال اسرائیل بیش از 860 حمله هوایی در لبنان داشته. بیش از 90% این حملات هم در دو سوی رودخانه لیتانی در جنوب لبنان رخ داده. در همین حال بنیامین نتانیاهو از تشدید حملات علیه حزب الله لبنان خبر داد. در 2 هفته گذشته حملات اسرائیل به مناطق مختلف لبنان بیشتر شده و به حدود 47 حمله در روز رسیده. این روند همچنان ادامه داره و اسرائیل برای نخستین بار طی چند هفته اخیر حومه جنوبی بیروت رو هم هدف قرار داده، منطقه‌ای که از پایگاه‌های اصلی حزب الله لبنان به شمار میره. ادامه حملات اسرائیل علیه حزب الله در لبنان در حالی که جمهوری اسلامی تلاش کرده بود توقف این حملات بخشی از توافق احتمالی با آمریکا باشه، اما در عمل حملات اسرائیل نه تنها متوقف نشده بلکه شدت بیشتری هم گرفته. برخی تحلیلگران میگن اسرائیل تلاش میکنه پیش از اینکه توافق احتمالی و تهران و واشنگتن محدودیت تازه‌ای برای عملیاتش در لبنان ایجاد کنه تا حد ممکن به حزب الله ضربه بزنه.
خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، شرایط به نظر بسیار پیچیده است در لبنان. از یک طرف دولت رسمی داره با طرف اسرائیلی چانه‌زنی میکنه، از طرف دیگه بمباران مواضع حزب الله نه فقط در جنوب رودخانه لیتانی بلکه حتی در حومه بیروت هم ادامه داره. همونجور که ارتش اسرائیل امروز اعلام کرده دست کم در روزهای گذشته 600 عملیات به طور مستقیم حملاتی رو به حزب الله انجام شده، ارتش اسرائیل انجام داده. اسرائیل کاملا اذعان میکنه در عملیاتش پیشروی زمینی رو حتی ممکنه مد نظر داشته باشه. پیش از این در بخشی از جنوب لبنان درگیری بود، حالا زایه بخش‌های دیگری از بیروت و همچنین دو طرف رودخانه لیتانی هم درگیر جنگ تمام عیار هستند. البته حزب الله هم چندان قضیه رو از کنارش عبور نکرده. ساعتی پیش ارتش اسرائیل اعلام کرده که حزب الله اهدافی رو مورد هدف قرار داده که کلیسا بوده و چیزهای از این دست که در واقع اهداف کور بوده برای اینکه بخواد پاسخ اسرائیل رو هم بده. اما اجازه بدید بگیم که امروز چرا اتفاق مهمی در واشنگتن داره میفته. مثلا این هستش که در اینجا در واشنگتن در پنتاگون به میزبانی پنتاگون برای اولین بار رؤسا و فرماندهان نظامی دارن با هم دیدار میکنن. پیش از این هیئت‌های دیپلماتیک در سطح سفیر و نماینده بودن که در این نشست نشستن و در واقع آتشبس رو دنبال میکردن. اما مسئله مهمتر اینه که این آتشبس 45 روزه در حال اتمام هستش و هنوز نتیجه قطعی روشن نشده. دیدار دو جریان یعنی دو فرماندهان ارشد نظامی به میزبانی پنتاگون چند پیام مهم رو با خودش داره. نکته اول این هستش که به نظر میرسه مسئله دیپلماتیک بیشتر اون مقدمه کار بوده و مسئله اساسی تر چیزی است که هنوز تحلیلگران در آمریکا معتقدن عملا لبنان نمیتونه مسئله رو حل کنه. قضیه خیلی ساده است. این که دولت لبنان چطور میخواد با مسئله حزب الله برخورد کنه، این که باور اسرائیل بر این هستش که تا در بازه، یعنی پنجره هنوز بسته نشده، در صورتی که آقای ترامپ قرار باشه توافقی با جمهوری اسلامی بکنه میتونه مسئله حزب الله رو تحت تاثیر قرار بده. تلاش خودش رو ارتش اسرائیل داره میکنه که تا جایی که میتونه ضربات کاری خودش رو به حزب الله بزنه. اما نکته مهمتر در این مذاکرات اینه فرماندهان ارتش قراره با هم صحبت کنن چه راهکاری رو ارتش لبنان خواهد داشت برای اینکه بتونه دست حزب الله را کوتاه بکنه. بسیاری از ناظران بر این باور هستن که مسئله مرزها و حدود مرزی بحثیه که به نظر میرسه لایه رویین این صحبت ها محسوب میشه. اما لایه عمیق داستان این هستش که اسرائیل خطر بزرگی هنوز حزب الله رو میدونه و اونا عملا هنوز یک نیروی نیابتی پرقدرت جمهوری اسلامی میدونه و بر این باور هست اسرائیل که با توجه به اینکه بارها جمهوری اسلامی شروط خودش رو حتی در مخاطره آمیزترین زمان این گذاشته که مسئله حملات حزب الله باید تمام بشه، پس در عمل نشون میده که اسرائیل تلاشش رو داره میکنه که چنین چیزی از بین بره. اما در این مذاکرات هنوز نقطه‌های لاینحل بسیار زیاد باقی مونده. مثلا این هستش این 45 روز بعد از که تمام بشه چطور میخواد لبنان مسئله رو حل بکنه. نکته بعدی این هستش که مسئله آتش بس به کنار، حزب الله چجوری حذف خواهد شد و نکته مهمتر در اینجا این هستش که چطور حزب الله به نحوی از سپهر سیاسی و نظامی لبنان از بین خواهد رفت که دیگه خطر نباشه. چیزی که به نظر میسه در این مذاکرات باور اسرائیل بر این هستش که هنوز به حدی نرسیده لبنان و به همین دلیل عملات پیاپی خودش رو داره انجام میده، ولی از طرف دیگه تلاش داره میکنه که از لبنان یک جواب قطعی بتونه بگیره. لبنانی که دولت لبنان با ترس و وحشت اینکه اگر درگیری با حزب الله آغاز بشه باز هم سایه شوم جنگ‌های داخلی بر سر لبنان بیفته که بسیاری از مردم در این کشور خاطرات تلخی دارن و به همین دلیل ممکنه که دولت لبنان هنوز از رویارویی مستقیم با حزب الله پرهیز بکنه. ممنونم از تو. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن. در پی اصابت پهپاد روسیه به ساختمانی در رومانی، وزارت خارجه این کشور سفیر روسیه رو احضار کرده. مقامات اروپایی هم از نقض حریم هوایی کشورهای این اتحادیه ابراز خشم و نگرانی کردند و کایا کالاس مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا گفته مسکو نباید حریم هوایی منطقه رو نقض کنه. بعد از این برخورد که در پی حملات شبانه روسیه به اوکراین رخ داد، دست کم 2 نفر زخمی شدند. ولادیمیر پوتین هم در واکنش به گفته‌های مقامات اروپایی میگه ادعای غرب درباره آماده شدن روسیه برای جنگ با اروپا دروغه و مسکو تهدیدی برای اروپا نیست.
این حرفا کاملا بی‌معنیه. میگن این اقدامات به خاطر برنامه‌های تهاجمی روسیه علیه کشورهای اروپای غربیه، اما این دروغه، یه دروغ بزرگ و وقیحانه. همونطور که گوبلز تبلیغاتچی حزب نازی آلمان گفته بود، هرچی دروغ بزرگتر و باور نکردنی‌تر باشه، احتمال اینکه مردم باورش کنن بیشتره. دقیقاً همین روشیه که سیاستمدارها و رسانه‌های غربی هر روز ازش استفاده میکنن. روسیه هیچ وقت قصد حمله به کشورهای اروپایی رو نداشته و نداره و اتفاقاتی که امروز در اوکراین میفته نتیجه سیاست‌های خود اونهاست. همه این ماجراها حاصل سیاست‌های خود اونهاست و نباید مردمشون رو فریب بدن. روسیه هیچ وقت کشورهای اروپایی رو تهدید نکرده و الان هم تهدیدی براشون نیست. هر کاری که رهبران اروپایی انجام میدن فقط برای اینه که تقابل با روسیه رو ادامه بدن و هزینه‌های سنگین نظامی و امنیتی رو از بودجه کشورهای خودشون توجیه کنن، در حالی که در نهایت این مالیات دهنده‌های اروپایی هستن که باید هزینه‌اش رو بدن. خبرنگارمون لیلی نیکفر از بروکسل با ماست. لیلی، در حالی آقای پوتین رد میکنه حمله به طرفای اروپایی رو که بالاخره 2 نفر در رومانی زخمی شدن، کشوری که نه تنها عضو اتحادیه اروپا است بلکه عضو ناتو هم هست. درسته، یک موقعیت استراتژیکی در جناح شرقی ناتو هم داره رومانی و الان به همین دلیل هست که این زخمی شدن 2 نفر از شهروندان اروپا در قلمرو ناتو این مسئله رو فراتر از نقض حریم هوایی کرده. برای رومانی الان این مسئله جدی امنیتی و پافشاری میکنه روی اعضای ناتو که باید اقدام جدیتری انجام بدن. اولا که خواستار تقویت پدافند و سیستم‌های ضد پهپاد شده. میدونیم که موقعی که این نقض حریم هوایی صورت گرفته، رومانی بلافاصله یک جنگنده F-16 رو اعزام کرده، حتی بهش اجازه مقابله داده اگر لازم بود، ولی خلبان تشخیص داده که ایجاد در واقع خطر بیشتری میکنه در منطقه مسکونی. همونطور که میدونیم یک ساختمان 10 طبقه مورد هدف قرار گرفته. کشورهای اروپایی هم از صبح یکی بعد دیگری دارن واکنش نشون میدن، از در واقع که خود اتحادیه اروپا گرفته تا آلمان تا بریتانیا و لهستان. خود آقای زلنسکی در اوکراین هم میگه که این حملات در نتیجه حملات به نقاط مرزی، اون هم با وجود اینکه روسیه میدونه که این نقاط غیر نظامی هستن. همین الان علیرغم اینکه کالاس صبح بیانیه داده بود خودش شخصا، باز یک بیانیه‌ای از طرف 27 کشور در واقع صادر شده و گفتن که این اقدامات رو به شدت محکوم میکنن و خواستار این هست خانم کالاس که روسیه باید در واقع برای روسیه این پاسخ داشته باشه چنین اعمالی. از طرف تو به صحبت‌های آقای پوتین اشاره کردی و شنیدیم بخشی از اونها رو. مدودوف معاون شورای امنیت ملی روسیه هم اظهارات تندتری از پوتین داره. او اولا میگه که کسی نمیتونه ثابت کنه که این پهپاد روسی هست، اگر لازمه بفرستن که ما تایید کنیم قطعاتش رو. از یه طرف دیگه هم توی بخشی از صحبتاش میگه که اینها نتیجه این هست که اروپایی ها یک طرفه روسیه رو برای خودشون دشمن کردن و باید شاهد چنین اتفاقاتی در آینده باشن و این در واقع نتیجه سیاست های خصمانه خودشون بر علیه روسیه است. یعنی هم داره انکار میکنه ولی از طرفی میگه که این اتفاقات در آینده هم خواهد افتاد. به هر حال این وضعیت از نظر ناتو به نظر میاد که جدیه. امروز حتی در ناتو سفیر دائمی ایالات متحده هم واکنش نشون داده و گفته که اگر لازم باشه از هر وجب خاک ناتو ما حفاظت خواهیم کرد. باید ببینیم که در روزهای آینده آیا کسی از اعضای ناتو خواستار فعال شدن ماده 5 رو میکنه یا نه. ممنونم از تو. همکارم لیلی نیکفر از بروکسل. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، اگر از انصاف نگذریم، در جریان این جنگ روسیه و اوکراین چندین باری اتفاق افتاده که خواسته و ناخواسته، حالا اونو دیگه واقعا نمیشه دونست، که پرتابه هایی از سمت روسیه به خاک بعضی از کشورهای عضو اتحادیه اروپا رسیده بود. آیا این بار تفاوتی میکنه؟ ممکنه جرقه یک اتفاق بزرگتر باشه یا در ادامه همون اتفاقات قبلیه به نظرتون؟ بله، موارد زیادی بوده. چندین بار به آسمان لهستان وارد شدن درونای روسی و همچنان به رومانی.
حدود بیش از 20 بار این درون های روسی وارد آسمان رومانی شدن و خیلی تعداد خیلی بیشتری هم قطعات این درون ها رو در رومانی پیدا کردن، یعنی اونجا برخورد کردن در یک زمانی. و خب خیلی هم جای تعجب نیست، به خاطر اینکه رومانی درست در اون سمت رودخانه دانوب قرار داره و اون کریدور اودسا دانوب یکی از مهمترین مسیرهای صادرات و واردات اوکراین تلقی میشه. اوکراین از زمانی که در سال 2023 روسیه اون موافقتنامه صادرات غله از بنادر دریای سرخ رو لغو کرد، بیش از پیش متکی شده به رودخانه دانوب برای صادرات محصولات خودش. 3 تا بندر هست در اون قسمت: بندر در دریای سیاه، بندر اودسا، بندر چرنومورسک و همینطور یوگینی، و همینطور 2 بندر هم در دانوب هستش، ایزمایل و رنی. اینا بندرهای خیلی مهمی هستن از نظر صادرات غله، انواع محصولات غله که گندم و ذرت و جو که از اوکراین تولید میشه صادر میشه به دنیا، و همینطور هم محصولات آهن، سنگ آهن، و همینطور واردات که گهگاهی واردات نظامی هم از اونجا حتی انجام میگیره. بنابراین روسیه بسیار حمله میکنه به این مسیر. از حدود ماهی نزدیک 200 درون به هر کدوم از این بنادر، درون‌های گران 2 یا همون شاهد 166 هم شلیک میکنه و در مواردی هم همونطور که اشاره کردم از رودخانه دانوب رد میشه و میره به داخل خاک رومانی. گالاتی یکی از شهرهای رومانی هست که این برخورد صورت گرفته و اون ساختمون اونجا آسیب دیده. دقیقاً اون سمت رودخانه دانوب هستش. احتمالاً یک اشتباهی بوده به خاطر تعداد بالا. اون شب 232 تا درون فقط و یک موشک بالستیک به اون اوکراین شلیک کرده بوده به همون منطقه روسیه، و از این تعداد خب بیشتر اینا رو اوکراین سرنگون میکنه، ولی یه حدود 14 تا به اهدافی برخورد کردن. یه تعدادی هم معمولا به خاطر ایراد فنی، به خاطر اشتباه هدفگیری و ناوبری یا اینکه جنگ الکترونیکی که ممکن صورت گرفته باشه از مسیر خودشون منحرف میشن و خاک کشورهای دیگه میرن. حالا در این مورد چون 2 نفر مجروح شدن، طبیعتا برای ناتو خیلی مسئله جدی تلقی شده و احتمالاً مشاوراتی بین کشورهای ناتو صورت میگیره، ولی من فکر نمی‌کنم خیلی مسئله رو خارج از اون کانتکست خودش خیلی بزرگ بکنن، به خاطر تعدد این مواردی که پیش میاد و اینکه در مجموع ناتو خیلی کار خاصی در این مورد نمیتونه بکنه، چون به احتمال زیاد اشتباهی بوده و البته به صورت کاملا نمیشه رد کرد که بخواد روسیه در مواردی یک سوالایی به ناتو بزنه و شاید بخواد اون محدوده تحمل ناتو رو گاهی اوقات بسنجه، یا اینکه واقعا تو اون ساختمون یک گروه نظامی اوکراینی بودن، یک گروه اطلاعاتی بودن که می‌خواسته به طور خاص اون ساختمون حمله بکنه. یک سری آنتن‌های موبایل بوده اون بالا، البته شاید هیچ ارتباطی به فعالیت نظامی نداشته باشه، ولی به صورت کامل نمیشه رد کرد اینکه هدفمند بوده این حمله، ولی به نظر من یک حمله اتفاق بود. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر. شورای امنیت سازمان ملل گفته مقامات و نیروهای طالبان مرتکب خشونت جنسی علیه زنان شدند. در گزارش هیئت معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان یوناما 21 مورد خشونت جنسی از جمله تجاوز جنسی گروهی علیه 15 زن و 6 دختر در سال گذشته میلادی مستند شده. به گزارش یوناما برخی از این زنان هم هدف برهنه‌سازی اجباری و یا ازدواج اجباری شدند. در گزارش آمده که با وجود ممنوعیت ازدواج اجباری، مقامات طالبان از عاملان ازدواج‌های اجباری هستند. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، گزارش تکان دهنده چه بیشتر می‌دونیم در این مورد؟
فرداد این 17مین گزارش دبیرکل سازمان ملل در مورد خشونت‌های جنسی در مناطق درگیری هستش که در دبیرخانه آماده شده و به شورای امنیت سازمان ملل طبق یک قطعنامه‌ای که قبلا به تصویب رسیده بوده در واقع فرستاده شده. سازمان ملل در این گزارش میگه که مواردی از تجاوز گروهی و دیگر آزارهای جنسی علیه زنان و دختران افغانستان رو به ثبت رسونده که عاملان اصلی این خشونت‌های جنسی مقام‌ها و نیروهای امنیتی حکومت طالبان بودند. بر اساس این گزارش هیئت معاونت سازمان ملل در افغانستان در سال 2025 فقط موارد زیادی از تجاوز گروهی، ازدواج‌های اجباری و برهنه‌سازی اجباری رو به ثبت رسونده. مثلا اشاره میشه در این گزارش به 15 زن و 6 دختری که با اونها دفتر یونما در افغانستان مصاحبه کرده و این خشونت‌های جنسی رو به ثبت رسونده. اما فرداد ما میدونیم که صدها و حتی هزاران دختر و زنانی هستند در افغانستان که به دلایل مختلف یا شرم یا فشارهای امنیتی یا فشارهای خانوادگی نمیتونن این خشونت‌های جنسی رو گزارش بکنن، ولی ارقام مطمئناً بیشتر از این چیزی هست که ما در گزارش سازمان ملل می‌بینیم. در قسمت دیگری از این گزارش سازمان ملل میگه که با وجود ممنوعیت‌های رسمی ازدواج اجباری از سوی طالبان در سال 2021 اما هنوز هم موارد زیادی از ازدواج اجباری در افغانستان اتفاق میفته و باز هم مقام‌های طالبان در این ازدواج‌های اجباری هم نقش پیشرو رو داشتن و بیشتر ازدواج‌های اجباری از سوی مقام‌ها و نیروهای طالبان اتفاق میفته که این خودش بسیار تکان دهنده هستش. فرداد میدونیم که در کل زنان از جامعه در افغانستان حذف شدن، حق تحصیل ندارن، حق عبور و مرور در شهرها رو ندارن و کلا محدودیت ها انقدر زیاد هست و هیچ دسترسی به در واقع مراکز یا رسیدن به دادگاه ها یا شکایت از طالبان هم براشون وجود نداره. زنانی که همچنین علیه طالبان و محدودیت های طالبان، سیاست های طالبان اعتراض کردن، اونا رو طالبان خودسرانه بازداشت کردن، شکنجه کردن و در برخی موارد خشونت‌های جنسی رو علیه اونا انجام دادن. در مورد چهارم سازمان ملل هشدار میده که تعطیلی صدها مرکز حمایتی زنان و بیش از 400 مرکز درمانی در افغانستان باعث شده که زنان بیشتر تحت تاثیر قرار بگیرن و بیشتر تاثیرپذیر باشن از این خشونت‌های جنسی که حالا یا از سمت طالبان یا از سمت جامعه برای زنان اتفاق میفته. در مورد پنجم در این گزارش اومده که محدودیت‌های طالبان علیه زنان از جمله محدودیت بر کار زنان در نهادهای امدادرسان و سازمان ملل، دسترسی قربانیان جنسی به خدمات درمانی، حقوقی و روانی رو به شدت دشوار کرده و همین باعث شده که زنان و دختران افغانستان به شدت از این وضعیت رنج ببرن. گزارش همچنین تاکید میکنه که رسیدگی به پرونده‌های خشونت علیه زنان با موانع جدی روبروه و پس از برچیده شدن بسیاری از سازوکارهای حمایت از زنان، دسترسی اونها به عدالت کاملا محدود شده. ممنونم از تو. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ما. لحظات پایانی برنامه است. فرصت کوتاهی داریم تا به واشنگتن بریم. تصاویر زنده را از کاخ سفید می‌بینید، جایی که خبرنگارمون سمیرا قرایی پیشتر گفت که نشانه‌ها حاکی از اینه که جلسه آقای ترامپ در اتاق وضعیت به پایان رسیده. در دقایق گذشته خبرنگاران آمریکایی دیگر هم حالا رسما اعلام کردند که این جلسه به پایان رسیده. هنوز از آقای ترامپ یا کابینه او چیزی در مورد اینکه در مورد تفاهم نامه احتمالی با ایران به چه جنبندی رسیدن نرسید. تصاویر زنده رو می‌بینید از کاخ سفید. برنامه 24 هم همینجا آرام آرام به پایان میرسه. اشاره بکنم که امروز چند دقیقه دیگه ساعت 11 به وقت تهران بخش دیگری از برنامه 24 رو خواهیم داشت، اما فعلا از شما خداحافظی می‌کنم.